سالت بود افتادی تو آب، یادته؟ اون وقتم کسی به تو شنا یاد نداد، خیلی کوچیک بودی. معلومه که آب دوست داره. هدیه داری؟ خب من چه کار میتونم براتون بکنم؟ مجوز میگیریم برای دخترم که بتونه رکورد دریای شمال رو ثبت کنه. ما اصلا رکورد شنای بانوان نداریم، اونم تو دریا. میرم تو این آب، بر نگردم ولی بر میگردم. نمیرم، چرا دریا هم منو پس میزنه. تو مملکت اسلامی مگه دختر میره تو آب که تو ادعا کردی رکورد زدی؟ از تغییر میترسی، ولی من میخوام خودم رو تغییر بدم. هر کی جای تو بود کم می‌آورد. شنا، ولی خب تنها کاری هم که بلدم همینه.